أعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. از بابا رضا به بچه ها سلام عزیزای دلم، خوش اومدی. چقدر قشنگ منو بابا زد و زدی، همه تو ستاره های مشهدی، شدی ستاره هایی وقتی با بچه تو حرم امام رضایی، تو مهر خون سهدی، حالا اهل نمازش کرم امام رضایی. یه جور خیال دیگر من خیال کردم و حرفش داره میگه، آخر قلبه به درازازه کردی، مراقبت بودم دو حرم بازه کردی. دنیا شبیه بازی بالا بلندی، بالا باین در با خدا بوشی میخندی، دل نبندی. بابا رضا یادش نمیرن، گفتی تو دفترم چیا نوشتم، هشت تو امام رضا نوشتی واسم، جایزه توی کربلا نوشتم، جایزه بچه هرو تا همیشه بابا میگه، هر که را تو اولاد رضا بلا ذکر بلا میگه. قدر رو میدونم بابا رضا جونم، بابا رضا جونم، بابا رضا جونم. قدر رو میدونم بابا رضا جونم، بابا رضا جونم، بابا رضا جونم. میخوام بزن بگدر مادرم بیا، من که زیارتو برا همه بچه ها میخون، باسه بچه های خدا سرپرست که نمیدونم مامان باباشون کجا، همونای عاشق بابا رضا، یا برای اون کودک کار که چشمش افتاد به بیمه امام رضا، توی سرما تو را صدا زد بابا، کی جور سونتونا با مهربونیاش حاجتای بچه هر روزونی روا کند. مامان بزرگ میگه کسی زرنگی که میشه، امام رضا برای امام زمان دعا کند. بال میدم بال خدایی، بال امام رضایی.